أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. از جنگ‌های دوران حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه یاد می‌کردیم. در این رابطه کمی شرح و تفصیل درباره فتح دمشق را عنوان می‌کنم که در 13 هجری روی داد. این آخرین جنگ بود که در دوران حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه اتفاق افتاد. درباره محل وقوع دمشق نوشته شده است که این شهر پایتخت شام قدیم و دارای آداب و رسوم تاریخی بود. در ابتدا مرکز بسیار بزرگ بتپرستی بود، اما به ورود مسیحیت به اینجا بتکده ها را تبدیل به کلیسا کردند. این شهر مرکز بسیار حائز اهمیت تجارت بود. عرب ها نیز در اینجا ساکن بودند و کاروان های تجاری مسلمانان به اینجا رفت و آمد داشتند. به همین سبب درباره اینجا اطلاعات زیادی داشتند. دمشق همچون قلعه فسیل داشت. به دلیل امن و دفاع قوی آن اهمیت فراوانی داشت. 4 دیواری آن با سنگ های بزرگ ساخته شده بود. این 4 دیواری 6 متر بلند و 3 متر عریض بود و در آن درهای بسیار قوی و بزرگ نصب شده بود که به طور محکم بسته می شد. از هر 4 سوی دیوار خندق بود که 3 متر عریض بود. این خندق همیشه پر از آب رودخانه بود. پس بدین طریق دمشق شهر بسیار امن و محفوظ بود و وارد شدن به آن کار آسانی نبود. زمانی که حضرت ابوبکر به سوی شام لشکرهای مختلفی را بسیج کردند، حضرت ابو عبیده را به عنوان فرمانده کل لشکر به حمص فرستاد. حمص نزدیک دمشق شهر قدیم و معروف شام بود. حضرت خالد بن ولید به دستور حضرت ابوبکر با لشکر اسلامی دیگر دمشق را محاصره کردند. اهالی دمشق به بالای دیوارهای قلعه رفته و شروع به سنگ و تیر زدن به مسلمانان کردند. مسلمانان با سپرهای چرمی از خود محافظت می نمودند و هرگاه فرصت پیدا می کردند بر کفار تیراندازی می نمودند. بدین منوال 20 روز درگذشتند و هیچ نتیجه حاصل نشد. اهالی دمشق به دلیل این محاصره بسیار در رنج و اذیت بودند. قلعهشان رو به پایان بود. علاوه بر این مزارعشان بیرون از قلعه بود، لذا به آنها نیز آسیب می رسید. دیگر ورود قلعه هم امکان پذیر نبود. اهالی قلعه با کمبود چیزهای خورد و نوش مواجه بودند و به سبب طولانی شدن محاصره آنان بسیار نگران شدند. پس از این که از محاصره 20 روز گذشت، به مسلمانان خبر رسید که پادشاه هرقل در نقطه اجنادین لشکر بزرگی را جمع کرده است. به
محض شنیدن این خبر حضرت خالد از درب شرکی حرکت کرده و به باب جابیه نزد حضرت ابو عبیده آمدند و با شرایط را با او در میان گذاشتند و سپس نظر خود را گفت که محاصره دمشق را پایان داده و در اجنادین با لشکر رومی بجنگد و اگر خدا پیروزگردان دوباره بازگشته و دمشق را فتح نماییم. حضرت ابو عبیده گفت نظرم برعکس نظرتان است، زیرا اهالی دمشق به سبب محصور بودن برای 20 روز در تنگنا قرار گرفتن و رعب و هیبت ما در دلهایشان فرا گرفته است. اگر از آنجا برویم مشکلشان حل می شود و آنان چیزهای خورد و نوش را به مقدار زیاد در قلعه ذخیره خواهند کرده. سپس وقتی از آنجا از اجنادین به آنجا باز گردیم اینان قادر خواهند بود که برای مدت طولانی تر با ما بجنگند. حضرت خالد با نظر حضرت ابو عبیده موافقت نموده و محاصره را ادامه داد و به تمام سرداران مسلمانان که بر درهای مختلف قلعه مأمور بودند دستور داد که به شدت بیشتری حمله کنند. طبق این دستور تمام این فرماندهان حملات شدیدی را آغازیدند. پس اینطور 21 روز از محاصره گذشت. حضرت خالد پس از تحریض به حملات شدید از دروازه شرکی حمله شدیدی کرد. حال اهالی دمشق کاملا به ستوه آمده بودند و منتظر کمک از جانب پادشاه هرقل بودند. حضرت خالد پشت سر هم حملات شدیدی نمودند و در همین حال جنگ بود که دید رومی هایی که روی دیوار قلعه بودند از سر شادی دست زدن و پایکوبی کردن گرفتند. مسلمانان با تعجب آنها را نگاه کردند. حضرت خالد بن ولید به اطراف نگاه کردند و آنچنان غباری فراوان را از یک جانب دیدند که به سبب آن آسمان تاریک به نظر می رسید. در روز روشن تاریکی به چشم خود حضرت خالد بلا فاصله متوجه شد که برای کمک اهالی دمشق لشکر پادشاه هرقل در حال آمدن است. دیری نپایید که خبرچینیان مسلمانان هم این خبر را تایید کردند که در وادی کوه لشکری بزرگ دیدند و آن لشکر بدون شک مال رومی هاست. حضرت خالد بلا فاصله نزد حضرت ابو عبیده آمدند و پس از بازگو کردن شرایط گفت قصد دارم که تمام لشکر را به مصاف لشکر هرقل ببرم. شما در این رابطه چی پیشنهاد میکنید؟ حضرت ابو عبیده گفت به نظرم این کار درستی نیست، زیرا اگر ما اینجا را رها کنیم اهالی قلعه از قلعه بیرون آمده و با ما می جنگند و اینطور از یک طرف لشکر هرقل حمله ور می شود و از طرف دیگر اهالی دمشق به ما حمله می کنند و در میان این دو لشکر به مصیبت بزرگی دوچار می شویم. آنگاه حضرت خالد گفت پس به نظرتان راه حال چیست؟ حضرت ابو عبیده فرمود یک شجاع و جری را انتخاب کن و به همراه او گروهی از سربازان را برای مقابله بفرست. حضرت خالد بن ولید حضرت زرار بن ازور را به همراه 500 سوارکاران به مصاف لشکر رومی ها فرستاد. به روایت دیگر تعداد لشکر حضرت زرار 5000 هم گفته شده است. به هر حال حضرت زرار با این 500 سوارکار یا هر تعدادی که بودند به سوی لشکر رومی بسیج شد. چند سرباز پس از دیدن لشکر رومی به او گفتند این لشکر بزرگی است و ما فقط 500 نفریم. صلاح این است که باز کردیم و به همراه لشکر خود با اینان بجنگیم. حضرت زرار در پاسخ گفتند از کثرت دشمن نترسید. بسیاری از اوقات خداوند متعال افراد اندک را بر کثیر غلبه عطا کرده است و او اکنون هم ما را کمک خواهد کرد. دوستان، بازگشتن از اینجا فرار از جهاد است که خداوند متعال آن را دوست ندارد. آیا میخواهید شجاعت و
فداکاری عرب را لکه دار کنید. هر کسی که میخواد باز گردد میتواند باز گردد، اما من می جنگم و نام اسلام را بلند میکنم. خدا نکند من از اینجا فرار کنم. آنگاه تمام مسلمانان با زبان واحد گفتند ما فدای اسلام میشویم و به مقام شهادت نائل میشویم. یعنی ما هم برای جنگ آماده ایم. زرار دستور داد که با یک حمله شدید دشمن را از پا در بیاورید. مسلمانان و حضرت زرار به طور پیوسته به لشکر رومی حمله نمودند و با شجاعت جنگیدند. پسر فرمانده کل لشکر رومی به حضرت زرار حمله ور شد و روی بازوی راستش نیزه زد و در اثر آن خونریزی شدید آغازید. ولی حضرت زرار در همان لحظه نیزه خود را در دلش فرو کرد و وی را کشت. نیزه حضرت زرار در سینه‌اش گیر کرد و نوکش شکست. سربازان رومی وقتی دیدند که نوک نیزه شکسته است بسیار شتابان به سوی او دویدند و چون حضرت زرار هیچ سلاحی در دست نداشت وی را دستگیر نموده و به اسارت بردند. اصحاب کرام وقتی دیدند که حضرت زرار اسیر شده است بسیار ناراحت و نگران شدند و چندین حمله دفاعی نمودند، اما نتوانستند حضرت زرار را آزاد سازند. چون خبر اسارتش به حضرت خالد بن ولید رسید وی بسیار نگران شد و پس از گرفتن اطلاعات درباره لشکر رومی نزد حضرت ابو عبیده رفت و راجع به حمله با او مشورت کرد. حضرت ابو عبیده فرمود بعد از دیدن تدارک ادامه محاصره دمشق می توانید حمله کنید. فرمانده کل آن زمان حضرت ابو عبیده بود. پس حضرت خالد این تدارک را دید و به همراه سربازان خود به تعقیب دشمن رفت و به یاران خود دستور داد که به محض این که دشمن را ببینید یک باره به او حمله کنید. اگر آنان زرار را تا قانون کشته نباشند شاید بتوانیم آزادش سازیم و اگر زرار را شهید کرده باشند آنگاه به خدا قسم به خوبی انتقام او از آنها میگیریم. اما امیدواریم که خداوند متعال ما را داغ زرار را نشان ندهد. در این اثنا حضرت خالد سوارکار را روی اسب عالی سرخ دید که در دستش نیزه بزرگ واکشدار بود. از ظاهرش شجاعت و دانایی و مهارت جنگش معلوم بود. روی ذره لباس پوشیده بود، تمام بدن و صورتش پوشیده بود و جلوی لشکر حرکت میکرد. حضرت خالد آرزو کرد که کاش متوجه شوم که این سوارکار کیست. به خدا وی بسیار شجاع و دلیر به نظر می رسد. این سوارکار تمام مردم را پشت سر گذاشت و زمانی که لشکر اسلامی به کفار نزدیک شد وی آنچنان به رومی حمله کرد که گوی عقاب به گنجشک ها حمله می کند. این حملش بر دشمن وحشت و رعب را انداخت و سربازان کثیری را کشت و در حال پیشروی به وسط لشکر دشمن رسید. وی چون جان خود را به هلاکت انداخته بود لذا بازگشت و دوباره وارد لشکر دشمن شد و هر کسی را که جلویش قرار می گرفت می کشت. بعضی از افراد فکر می کردند که این مرد فقط حضرت خالد می تواند باشد. رافع از روی شگفتی از حضرت خالد پرسید این مرد کیست؟ حضرت خالد پاسخ داد که من هم نمیدانم و بسیار متعجبم که وی کیست. حضرت خالد جلوتر از لشکر اسلامی ایستاده بود که این سوارکار از لشکر دشمن بیرون آمد. هیچ سرباز رومی در مقابل او نمی آمد و وی به تنهایی با چندین سرباز رومی می جنگید. در این اثنا حضرت خالد حمله نمود و وی را از حیطه دشمن بیرون آورد و به لشکر اسلامی رساند. حضرت خالد از وی پرسید ای بنده خدا تو خشم خود را بر دشمنان خدا به خوبی ابراز نموده ای. تو کیستی؟ آن سوارکار هیچ پاسخ نداد و باز برای جنگ آماده شد. حضرت خالد فرمود ای بنده خدا تو مرا و تمام مسلمانان را نگران کرده ای. تو این قدر بی پروایی پس تو چه کسی هستی؟ بنا به اسرار حضرت خالد وی پاسخ داد من نافرمان شما نیستم که پاسخ ندادم. دلیل پاسخ ندادنم این است که خجالت میکشم خود را معرفی کنم چون مرد نیستم بلکه یه زن هستم. زنان هم تا این حد شجاعت را نشان میدادند. مرا اندوه دلم به این
میدان آورده است. خالد پرسید کدام زن؟ و ای عرض کرد خواهر زرار خال دختر آزور هستم. وقتی متوجه اسارت برادرم شدم آنگاه همان کار را کردم که مشاهده نمودید. حال حضرت خالد پس از شنیدن این سخن گفت ما باید با هم دست جمعی حمله کنیم. امیدوارم که خداوند متعال ضرار را از اسارت نجات بدهد. حضرت خالد گفت من هم در این حمله از پیشتازان خواهم بود. سپس حضرت خالد حمله شدیدی نبود، پای لشکر رومی لغزید و سربازانشان پراکنده شدن گرفتند. حضرت رافع جوهر شجاعت خود را به خوبی نشان دادند. مسلمانان دوباره برای حمله شدیدی آماده شدند، اما یک باره چند سوارکار از لشکر کفار برای طلب پناه آمدند. حضرت خالد فرمودند به آنها پناه دهید و نزد من بیاورید. حضرت خالد از آنان پرسیدند شما چه کسانی هستید؟ گفتند ما سربازان لشکر رومی و اهل حمص هستیم و با شما صلح را می طلبیم. حضرت خالد گفت پیمان صلح پس از رسیدن به حمص بسته می شود. در اینجا قبل از وقت نمی توانیم صلح کنیم. اگرچه به شما پناه می دهیم، زمانی که خداوند متعال دوری بکند و ما پیروز شویم آنگاه راجع به صلح حرف خواهیم زد. بگویید ببینیم که درباره یک مرد شجاع ما که پسر سردارتان را کشته بود چیزی می دانید؟ گفتند شاید شما درباره آن کسی میپرسید که روی بدنش پارچه نبود و بسیاری از سربازان ما را کشت و پسر فرمانده را هم کشت. خالد گفت آری همان است. گفتند وی پس از اسارت نزد وردان برده شد و وردان وی را به همراه 100 سوارکار به حمص فرستاده تا نزد پادشاه برساند. پس از شنیدن این خبر حضرت خالد بسیار خوشحال شد و حضرت رافع را احضار کرد و گفت تو از مسیرهای اینجا به خوبی آگاهی. قبل از اینکه حضرت زرار را به حمص ببرند و جوانان دلخواه خود برو و وی را نجات بده و از پروردگار خود پاداش دریافت کن. حضرت رافع 100 جوان را انتخاب کرد و هنوز حرکت نکرده بود که حضرت قوله هم پس از اصرار و درخواست زیاد از حضرت خالد اجازه گرفت که با حضرت رافع برود. پس همگی به فرمانده حضرت رافع برای نجات حضرت زرار به سوی حمص روانه شدند. حضرت رافع بسیار سریع حرکت کرد و پس از رسیدن به یک نقطه به یاران خود گفت خوشحال باشید که دشمن هنوز جلوتر از اینجا نرفته است. پس وی دسته سربازان خود را در آنجا مستقر نمود. اینان در همین حال بودند که غبار دیده شد. حضرت رافع به مسلمانان دستور داد که آماده باشید. مسلمانان برای حمله آمده بودند که رومی ها رسیدند. حضرت زرار در اسارتشان بود و در لحن بسیار غمگین این ابیات را خواندند که ای خبرچینان به خاله خبر بدهید که من اسیرم و با طناب بسته شده‌ام. کافران و خدا ناباوران ناباوران شام به گرد من جمعند و همگی ذره پشوده‌اند. ای دل تو از غم و حسرت بمیر و ای اشک‌ها به صورتم سرازیر شوید. ابیاتی با این معانی می‌خواند. حضرت خاله به صدای بلند ندا داد که دعایت مستجاب شد. کمک خدا آمده است. من خواهر خالم. پس از گفتن این به صدای بلند تکبیر گفت و حمله نمود و مسلمانان دیگر نیز تکبیر گویان حمله ور شدند. مسلمانان پیروز شدند و همه رومی ها را کشتند. خداوند متعال حضرت زرار را دست دشمن آزاد ساخت و مسلمانان اموال غنیمت هم پیدا کردند. حضرت خاله با دست خود طناب‌های برادر خود را باز نموده و سلام کرد. حضرت زرار خواهر خود را تحسین نمود و خوش آمدید گفت. سپس یه نیزه بلند به دست گرفت و روی اسب سوار شد و از خدا شکر به جای آورد. در اینجا این اتفاق خوش آیند رخ داد و در دمشق حضرت خالد حمله شدیدی نمود و وردان را شکست صریحی داد. آنان پا به فرار گذاشتند. مسلمانان به تعقیبشان رفتند. سپس حضرت زرار و مسلمانان دیگر با همدیگر ملاقات کردند و خبر پیروزی را برای حضرت ابو عبیده فرستادند. حال مسلمانان مطمئن شدند که فتح دمشق نزدیک است. از طرف دیگر لشکر اسلامی در دمشق بود و محاصره قلعه ادامه داشت. از بصره حضرت
عباد بن سعید نزد حضرت خالد آمدند و اطلاع داد که لشکر 90,000 نفر در اجنادین جمع شده است. حضرت خالد با حضرت ابو عبیده مشورت کرد و گفت لشکر ما در نقاط مختلف شام پراکنده است، لذا به همگی بنویس که آنها به ما در اجنادین ملحق شوند و ما هم محاصره قلعه دمشق را ترک کرده و به سوی اجنادین حرکت میکنیم. خبر شکست وردان به هرقل رسیده بود. علاوه بر این خبر مفصل کشته شدن پسرش نیز بهش داده بودند، لذا هرقل وی را به شدت سرزنش کرد و بهش نوشت که این خبر به من رسیده است که اعراب گرسنه و اوریان تو را شکست داده‌اند و پسرت را نیز به قتل رسانده‌اند. مسیح نه بر وی رحم کرد و نه بر تو. اگر تو در شجاعت و شمشیر زنی شهرت نمی داشتید قطعا تو را به قتل می رساندند. خبر خیر آنچه که گذشت. من به سوی اجنادین ارتشی را گسیل دادم که مشتمل بر 90,000 نفر است و تو را امیر این لشکر برگماشتم. حضرت خالد محاصره دمشق را متوقف کرده و لشکر را دستور داد که سوی اجنادین حرکت کنند. به محض دریافت این دستور مسلمانان فوری خیمه ها را برکندند و اسباب و دارایی را روی شترها شروع به بار کردند. شترهایی که جهت اموال غنیم در تحویل گرفته بودند و آن شترها که اسباب و دارایی را روی آن بار کرده بودند همراه با کاروان زنان در ساکه لشکر قرار دادند و سواران باقی مانده جلوی لشکر بودند. حضرت خالد بن ولید به حضرت ابو عبیده گفت که نظر من این است که من در کاروان زنان و بچگان در ساکه لشکر بمانم و تو جلوی لشکر بمانی. حضرت ابو عبیده فرمود ممکن است که وردان با لشکر خود از طرف اجنادین به دمشق راه افتاده باشد و با او برخورد شود. اگر تو جلوی لشکر می باشی می توانی جلویشان را بگیری و با آنها مقابله کنی، لذا تو باید جلوی لشکر حرکت کن و من در ساکه لشکر سفر را ادامه بدم. حضرت خالد گفت که رای تو را مناسب است و من ضد رای و پیشنهاد تو را اقدام نمی کنم. هنگام لشکر اسلامی محاصره دمشق را لفت کرد و راه افتاد. اهل دمشق با نگاه به حرکت لشکر از روی شادی جست و خیز کردند و با دست زنی شروع به اظهار مسارت کردند. در مورد حرکت لشکر اسلامی اهل دمشق نظرهای گوناگون را ابراز کردند. بعضی‌ها گفتند که با شنیدن خبر گرد آمدن لشکر بزرگ ما در اجنادین مسلمانان جانب لشکر دیگر خود که در شام حضور دارد رفتند. برخی گفتند که به دلیل دلتنگی از محاصره به مقام دیگر قصد لشکرکشی را دارند و تعدادی از آنان در این حد گفتند که آنها به طرف کشور حجاز پا به فرار نهادند. اهل دمشق کنار شخصی به نام بولس جمع شدند. بولس قبل از این در هیچ جنگ رو به روی صحابه نشده بود. هرقل به وی اعتماد داشت و تیر انداز ماهر بود. اهل دمشق او را جهت امیر خود منصوب کردند و با دادن هر نوع حرص و آز او را برای جنگ آماده کردند. به علاوه آنها سوگند خوردند که آنها از میدان جنگ فرار نخواهند کرد و هر کی از میدان جنگ فرار کند تو اختیار داری که او را به دست خود به قتل برسانید. هنگامی این عهد و پیمان به تصویب رسید بولس وارد خانه شده زرعه را می پوشید. همسرش ازش پرسید که قصد کجا را داری؟ بولس پاسخ داد که اهل دمشق مرا امیر خود منتخب کردند و اکنون برای مقابله با اعراب می روم. همسرش بهش گفت که از این کار دست بکش و در خانه بمان و تو توان جنگ با اعراب ندارید. بی سبب آنها نجنگید. همین امروز در رؤیا دیدم که در دست کمان دارید و در فضای شکار گنجشک کارا میکنی. بعضی از گنجشکان مجروح شده پایین افتادند اما با شروع به پرواز کردند. هنوز در ورطه حیرت بودم که ناگهان از بالا عقاب ها آمدند و تو را و همراهیان تو را نابود کردند. بولس گفت که آیا مرا نیز در رؤیا دیده ای؟ او گفت بله. عقاب به شدت تو را نوک زد و تو بیهوش شده بودی. بولس بعد از گوش دادن به حرفها همسر خود بهش سایلی زد و گفت تو از عربها می ترسی و در رؤیا همون بیم تو را در بر گرفته است.
نگران نباش، همین الان امیرشان را برده تو را میکنم و مصاحبانش را چوپان بزها و کوک ها میکنم. بولیس به سرعت با لشکر 6000 سوار و 10,000 پیاده برای مقابله با مسلمانان تعقیبشان را شروع کرد و زنان و بچگان و دامهای لشکر اسلامی و 1000 فرد لشکر حضرت ابو عبیده را دنبال کرد. مسلمانان نیز برای مقابله آماده شدند و مدتی نگذشته بود که کفار از راه رسیدند. بولیس جلوی لشکر بود و دفعتا با 6000 نظامی بر ابو عبیده تاخت. برادر بولیس به نام بوتریس جانب زنان پیشروی کرد و تعدادی از زنان را به اسارت برده و به سوی دمشق راه افتاد، اما در یک مقام در انتظار برادر خود توقف کرد. حضرت ابو عبیده با نگاه به این بلای ناگهانی فرمود نظر خالد درست بود که او باید در ساکه لشکر بماند. یه سو زنان و بچگان داد و فریاد می کردند و از طرف دیگر 1000 نظامی لشکر اسلام به شجاعت با آنها می جنگید. بولیس در پی بر حضرت ابو عبیده حمله کردند و حضرت ابو عبیده هم با مقاومت و پافشاری جلویشان را گرفت. حضرت سهل روی اسب تیزرو سوار شد و نزد حضرت خالد رسید و ماجرا را برایش بازگو کرد. حضرت خالد انا لله گفت. او لشکری که 1000 نفر تحویل حضرت رافع و حضرت عبدالرحمن بن عوف داد و آنها را برای مراقبت زنان و بچه ها فرستاد. سپس 1000 سوار تحویل حضرت زرار داد و او را گسیل داد و خودش نیز با یک لشکر به سوی دشمن پیش قدمی کرد. آنجا حضرت ابو عبیده با دشمن مشغول جنگ بود و در این اثنا از مناطق مختلف لشکرهای متعدد مسلمانان آنجا رسیدند. این لشکرهای مسلمانان طوری حمله کردند که رومیان که دست دمشق برای حمله آمده بودند به ذلت و رسوایی خود یقین پیدا کردند. حضرت زرار همانند شعله های آتش جانب بولیس پیشروی کردند. هنگام نگاه بولیس بر حضرت زرار افتاد و لرزید و حضرت زرار را شنید و بولیس از اسب پایین آمدند و با پیاده شروع به گریختن. حضرت زرار به تعقیب او رفت و او را دستگیر کرد. در این جنگ از لشکر دشمن به سختی 100 نفر جانهای خود را سالم به در بردند. حضرت زرار نگران بودند چون حضرت خوله هم اسیر شده بود. حضرت خالد گفت که نگران نباش، ما چنین افرادشان را دستگیر کردیم که در عوض آنها با راحتی اسیران ما را رها خواهند کرد. حضرت خالد 2000 نظامی را همراه خود کرده و سپاه باقی مانده را تحویل حضرت ابو عبیده داد تا زنان مراقبت شوند و خود را دست جستجوی زنان راه افتادند. حضرت خالد با برگ رفتاری به جایی رسید که دشمن زنان مسلمانان را به عنوان اسیر آنجا بردند. او دید که فضا گردالود است و متعجب شد که چرا اینجا برخورد میکنند. بعد از بررسی معلوم شد که برادر بولیس بوترس زنان را به اسارت برده نزد رودخانه انتظار برادرش را میکشید و الان آنها زنان را بین خودشان شروع به تقسیم کردند. بوترس در مورد حضرت خوله گفت که او مال من است. سپس آنها زنان را در یک خیمه زندانی کردند و برای استراحت رفتند. بیشتر از این زنان شجاع و آزموده کار و شهسوار بودند. آنها هر نوع فنون جنگ بلد بودند. آنها با هم جمع شدند. حضرت خاله آنها را مخاطب کرده گفت که ای دختران قبیله حمیر و جانشین های قبیله تبع، آیا راضی هستید که کفار روم شما را به عنوان کنیز همراه خود ببرند؟ شجاعت شما کجاست و کجاست آن غیرت که ذکر آن در مجالس عرب می رفت؟ متاسفانه من در وجود شما شجاعت و حمیت و غیرت نمی بینم. بلایی که در راست از آن مرگ شما بهتر است. با شنیدن این سخنی صحابی گفت ای خوله، هر چی که گفتی بدون تردید درست است، اما اکنون اسیر هستیم، شمشیر و نیزه نداریم. بگو چه کار میتوان انجام داد؟ چون دفعتا ما را اسیر کردن لذا نه اسب است نه سلاح. حضرت خوله فرمود که زنهار، ما ستون خیمه ها را داریم و ما باید به آنها بر آن بدبختان بتازیم. خدا یاور ماست و یا غالب و انشاءالله غالب میاییم. با آنها بر آن بدبختان بتازیم. خدا یاور یار و یاور ماست. یا غالب میایم یا به شهادت میرسیم. سپس هر زن یک چوب خیمه را برداشت. حضرت خوله چوبی را روی شانه خود گذاشت و شروع به پیشروی کرد. حضرت خوله به زنانی که تحت فرماندهش بودند گفت همانند حلقه های زنجیر با یک
دیگر متصل شوید و از هم جدا نشوید وگرنه همه شما به قتل خواهید رسید. بعد از این حضرت خالد جلو رفت و یک کافر رومی را کشت. رومیان با نگاه به جرأت و شجاعت این زنان شگفت زده شدند. بطرس گفت ای بدبختا، این زنان چه کار میکنند؟ یه صحابیه در پاسخ گفت که امروز ما تصمیم گرفتیم که با این چوب ها عقل های شما را سر جایشان قرار بدهیم و شما را به قتل رسانده مراقب ناموس اجداد خود شویم. بطرس گفت که آنها را زنده دستگیر کنید و به ویژه مطمئن باشید که خالد زنده دستگیر شود. رومیان از هر چهار اطراف آن زنان را در حلقه خود در آوردند، اما هیچ کس جرأت نداشت که به آنها برسد. اگر کسی پیش قدمی میکرد آن زنان اول اسبها را سپس آنان را میکشتند. در این جریان آن زنان 30 سوار را کشتند. بطرس با نگاه به این وضعیت خشمگین شد و از اسب پایین آمد و همراه با اسب خود حمله کرد. اما این زنان با هم جمع شدند و در برابرشان ایستادگی کردند. هیچ کس نتوانست به آنها برسد. بطرس حضرت خاله را مخاطب کرده گفت ای خاله، بر جان خود رحم کن، من برای احترام تو قائل هستم و در دل خود برای تو احساسات دارم. آیا دوست نداری که من مردی مثل یک پادشاه ارباب تو شوم و تو صاحب ملک و ملاک می شوی؟ حضرت خاله فرمود ای کافر بدبخت، سوگند به خدا اگر در دسترس من باشد همین الان با این چوب سر تو را می شکنم. تو ادعای همسری من میکنی، در حالی که والله حتی دوست ندارم که تو چوپان بزها و شترهای من بشوی. آنگاه بطرس به لشکر خود دستور قتل همهشان را داد. افراد لشکر برای انجام این کار داشتن آمادگی مجدد میکردند و نزدیک بود که عملیات مقدماتی را شروع بکنند که مسلمانان تحت فرماندهی حضرت خالد به آنجا رسیدند. حضرت خالد از تمام اوضاع باخبر بودند. مسلمانان از جرأت و دلاوری زنان خیلی خوشحال شدند و تمام لشکر دور لشکر کفار حلقه زد و یک نواخت حمله کردند. حضرت خالد با صدای بلند گفت که کمک خدا از راه رسیده است و خدا مهربان است. هنگامی بطرس مسلمانان را دید پشیمان شد و پا به فرار نهاد و در این جریان نگاه او به 2 شهسوار مسلمانان افتاد که جانب او می آمدند. از آنها یک خالد و نفر دوم زرار بود. زرار به طرف اوی نیزه را پرداب کرد. نزدیک بود که بطرس پایین بیفتد و امت عادل خود را نگه داشت، ولی با ضربه دوم او جان خود را باخت و مسلمانان متعدد رومیان را کشتند. کسانی که جانهای خود را به سالم به در برده بودند به طرف دمشق گریختند. هنگامی حضرت خالد برگشت، پلیس را فرا خواندند و او را به اسلام دعوت نمودند. حضرت خالد بهش گفت که اسلام را بپذیر، در غیر اون صورت رفتاری که با برادرت روا داشتیم با تو نیز روا خواهیم داشت. پلیس گفت که با برادرم چی شد؟ خالد گفت که او را کشتیم. پلیس با نگاه به انجام برادر خود به این نتیجه رسید که حال به زندگی اشتها ندارم، مرا نیز با برادرم ملحق کنید و پس او را نیز کشتن. به هر حال لشکرهای اسلامی به مقام اجنادین گرد آمدن شرحان قبلا بیان کردیم. بعد از این جنگ در مورد محاصره دوم دمشق نوشته است که بعد از فتح اجنادین حضرت خالد لشکر اسلامی را دستور داد که به سوی دمشق حرکت کنند. خبر شکست لشکر روم در اجنادین به اهل دمشق رسیده بود، اما هنگام این اطلاع به آنها رسید لشکر اسلامی بار دیگر قصد دمشق را داشت. آنها نگران گشتند. کسانی که در اطراف دمشق زندگی می‌کردند به سرعت در دژ پناه گزیدند و مقدار زیادی غله و چیزهای مورد نیاز را انباشتند تا در صورت طول محاصره آن انبار تمام نشود. علاوه بر این سلاح و ابزار جنگ را نیز جمع کردند و روی دیوارهای دژ سپر برای جنگ‌های منجنیق و تیر و کمان را و اسباب لازم دیگر را رسانده بودند تا از روی دیوار قلعه بر محاصره کنندگان حمله شود. لشکر اسلامی نیز در شهر دمشق چادر زدند، سپس پیشروی کردند و قلعه را محاصره کردند. حضرت خالد فرماندهان را همراه با لشکرهایشان بر تمام دربهای دمشق برگماشتند. در آن زمان نام حاکم دمشق تومه بود. رؤسا، امرا و دانشمندان دمشق به تومه این پیشنهاد دادند که ما در برابر لشکر اسلامی توان مقابله را نداریم، بنابر یا از هرقل کمک بخواه یا با مسلمانان مصالحت کن، هر چی که آنها بخواهند تحویلشان بده و خود را نجات بده. تومه به آنها با غرور و تکبر این پاسخ داد که در نظر من اعراب ارزش و اهمیت ندارند و من داماد هرقل اعظم هستم و من
ماهر جنگ هستم و مسلمانان جرأت ورود در شهر ندارند، در حالی که من اینجا هستم. هنگامی رؤسا سعی کردند که تومه را قانع کنند، تومه با این حرف آنها را تسلی داد که به زودی این لشکر بزرگ از طرف هرقل به کمک ما خواهد رسید. تومه دستور داد که مسلمانان باید از هر سو در مورد حمله قرار گرفته شوند. در روند این عملیات متعدد مسلمانان مجروح و شهید شدند. یک تیر زهرآلود به حضرت ابان بن سعید هم خورد. بعد از درآوردن آن تیر او بر زخم عمامه خود را بست، ولی زهر در جسم او سرایت کرده بود و او بیهوش شد و پایین افتاد و جام شهادت نوشید. در دوران جنگ یزنادین نکاح حضرت ابان با حضرت ابان صورت گرفته بود و رنگ حنای دستش و بوی عطر سرش هنوز باقی بود، یعنی عروسیشان به تازگی صورت گرفته بود. حضرت ابان از آن زنان عرب شمار می رفته که در شرکت در جهاد پیشی می جوسته. هنگامی خبر شهادت شوهرش به او رسید و او در حال دویدن و لغزیدن به جسد شوهر خود رسید و آنجا ایستاد، در حالی که پیکر صبر و پافشاری بود و حتی یک کلمه ناشکری را هم از دهان خود در نی آورد و در مفارقت شوهر خود چند بیت را گفت. حضرت خالد بن ولید نماز میت او را اقامه کرد. بعد از تدفین حضرت ابان به عزم محکم سوی خیمه خود رفت و او سلاح خود را در دست گرفت و روی چهره خود پارچه ای را بست و به باب تومه رسید، جایی که شوهر او جام شهادت نوشیده بود. آن موقع بر باب تومه آتش تنور جنگ شعله ور بود. حضرت ابان حمله با آنان مسلمانان به شدت جنگید و با تیرهای خود تعدادی از رومیان را مجروح کرد و شمارهشان را کشت و انجام کار در جریان جنگ فرصت را پیدا کرده نگهبان تومه را مورد هدف قرار داد و دست او صلیب اعظم بود. آن صلیب طلایی بود و از جواهر پرارزش مرصع بود. شخصی که صلیب اعظم را برداشته بود رومیان را برای نبرد برمی انگیخت و به وسیله صلیب برای فتح و پیروزی دعا می کرد. همین که تیر حضرت ابان بهش خورد، آن صلیب از دستش افتاد و به دست مسلمانان افتاد. هنگامی تومه دید که صلیب در تحویل مسلمانان رفته است و او همراه با مصاحبان خود با قصد پس گرفتن آن پایین آمدند و در را باز کرده با مسلمانان بر سر پیکار شد. در همین دوران رومیان از بلای قلعه به شدت شروع به حمله کردند و در این روان حضرت ابان فرصت را پیدا کرده چشم تومه را در مورد هدف قرار داد و تیر را پرتاب کرد و او را برای همیشه کور شد. بعد از این تومه ناچار با مصاحبان خود عقب نشینی کرد. آنها وارد قلعه شدند و درها را بستند. با نگاه به این وضعیت تومه اهل دمشق به تومه گفت که به این دلیل گفته بودیم که ما با اعراب قدرت و توان مقابله نداریم. اهل دمشق با دیدن این چنین وضعیتی گفتند که ما به خاطر همین گفته بودیم که ما توان مقابله با عربا نداریم، پس راه حل برای صلح تلاش کرده شود. آن موقع تومه به شدت عصبانی شد و به رفیقان گفت که من در مقابل یک چشم 1000 چشمان آنان را نابود خواهم کرد. اهل دمشق توقع داشتند که لشکر 20,000 نفری از حمص برای کمک آنان خواهد رسید، اما لشکر اسلامی آنچنان تدبیری کرد که گروهی به سر راه دمشق تعیین نمودند و با این کار لشکر حمص را همانجا وادار نمودند. مسلمانان به شدت از دمشق محاصره کردند. آنان با حمله های تیر و منجنیق دشمنان را مشوش می کردند. هنگامی که اهل دمشق باور داشتند که به آنان کمک نخواهد رسید و ناتوانی و ضعفی بین آنان ایجاد شد و آنان تلاش را ترک کردند و دلهای مسلمانان برای زیر کردن آنان جوش زدند. اهل دمشق فکر می‌کردند که مسلمانان نمی‌توانند به شدت سرما برای مدت طولانی سختی محاصره تحمل بکنند، اما مسلمانان دلیرانه از این چنین اوضاع مقابله کردند. مسلمانان خانه‌های خالی که حوالی دمشق بودند آنان را برای استراحت استفاده کردند. مطابق نوبت هفتگی لشکری که روی مرز نظارت می‌کرد برای استراحت می‌آمد و لشکر دوم به جای آنان می‌رفت و لشکر که بر درهای مرز تعیین بود برای پشتیبانی آنان می‌آمدند. با این چنین کار محاصره طولانی آسان‌تر شد، اما مسلمانان به این اکتفا نمی‌کردند بلکه شکستن موانع سازماندهی دشمن از چالش جنگ استفاده می‌کردند و به سبب موانع سازماندهی طولانی حضرت خالد بن ولید موفق شد تا یک مقام را هدفگیری کند تا بتواند از آن راه وارد دمشق شد.
آن مقام بهترین دمشق بود و آب خندق هم ژرف بود و امکان سخت برای ورود بود. حضرت خالد بن ولید آنچنان تدبیری کرد که چند تا ریسمان جمع کرد تا به سبب آن از روی دیوار بالا بروند و داخل شهر بروند و به عنوان پله استفاده شوند. حضرت خالد بن ولید با خبر شد که به طریق سر لشکر 10,000 رومیان بود بچهش به دنیا آمده است و تمام مردم شامل سپاهیان مشغول دعوت هستند. بنابراین این تمام کسانی بعد از مهمانی در حال خواب بودند و از مسئولیت خودشان بیخبر بودند. در این هنگام حضرت خالد بن ولید همراه رفیقان خود به توسط مشکوله خندق را عبور کرده نزد دیوار رسیدند و به سبب تنابها پله درست کردند و چندین تنابها از بالای دیوار آویزون کردند. مسلمانان زیادی از توسط تنابها از دیوار بالا رفتند و داخل رفتند و نزدیک که درب رسیدند. آنان قفل‌های در را با شمشیر شکستند. اینطور لشکرهای اسلامی وارد دمشق شد. لشکر حضرت خالد در شرقی را زیر تسلط در آوردند و رومیان به سبب آشفتگی از جای در غربی درخواست صلح از حضرت ابو عبیده کردند، در حالی که آنان درخواست صلح مسلمانان را رد کرده بودند و برای جنگ اصرار می‌کردند. حضرت ابو عبیده با دل خوش درخواست صلح قبول کردند و رومیان درهای دژ را باز کردند و به مسلمانان گفتند که عجله کنید و ما را از حمله کنندگان یعنی حضرت خالد مصون بدارید. در نتیجه مسلمانان از تمام درها با صلح وارد شدند و حضرت خالد از در خود با جنگ وارد شد. حضرت خالد و 4 سر لشکر اسلامی در وسط شهر یکدیگر را دیدار کردند. حضرت خالد بن ولید قسمتی از دمشق را با جنگ فتح کرده بود، اما حضرت ابو عبیده درخواست صلح را قبول کرده بود و به سبب این مناطق مفتوح شرایط صلح را قبول کردن. اینجا آشکار گردد که فتح دمشق را برخی تاریخ نویسان در دوران حضرت عمر بیان می‌کنند، اما معرکه دمشق در دوران خلافت حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه شروع شده بود، اما زمانی که خبر پیروزی به مدینه فرستاده شده بود آن زمان حضرت ابوبکر درگذشته بودند. این آخرین جنگ از زمان حضرت ابوبکر بود. انشاءالله جنبه های دیگر از زندگی حضرت ابوبکر در آینده بیان خواهند شد. اکنون میخواهم ذکر برخی از مرحومین عنوان بکنم. اولین ذکر در مورد عمر ابو ارکوب رئیس جماعت فلسطین جنوبی است. او در روز 15 اوت به سن 70 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. عمر ابو ارکوب در سال 2010 به توسط MTA العربی از جماعت آشنا شدند. او در مورد این گفت که اولین بار وقتی MTA نگاه کردم و احساس کردم که بی تردید آنان مردم نیک و صالح هستند. او گفت که یک سو عالم اسلام را پر از قتل و یورش و رهزنی و تنفر می‌بینم و از طرف دیگر حضرت جماعت احمدی تعلیم صله رحمی می‌دهد و تلقین نماز تهجد و تلاوت قرآن کریم می‌کند و من به سبب این خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم و فکر کردم که همین جماعت راستین است که اقتدار آن بر ما واجب است. پس میگوید که بعد از استخاره باور داشتم و پس از آن روی دیدم که همین جماعت راستین است. میگوید که تا مرگ خودش عهد کردم که با این جماعت وابسته خواهم ماند. مرحوم در هر نوع سختی استقامت نشان داد. جناب مرحوم میگفت که تا زمانی که زنده هستم بر قول خودم محکم خواهم مانده. بعد از بیت وی همسرش در رویا دید که برخی احمدیان به سوی عمر را در اتاق خانه خودشان بردن. آنان وی را غسل دادند و سینش را چاک کردند و بعدش تمیز کردند و به من گفتند که نگاه کنید که ما وی را در وضعیت بهترین پس آوردیم.
او محبت شدیدی با خلافت داشتند و بسیار دعا می‌کردند. مرحوم رابطه اخلاص با جماعت داشت. او طبقه پایین خانه خود را برای جماعت وقف کرده بود. جماعت احمدیه در فلسطین جنوبی در خانه مرحوم نماز جمعه و عید و برای جلسه جمع شدند و پسرش گفته است که وصیت مرحوم همین بود که این قسمت برای جماعت وقف خواهد ماند. مخالفانشان در روزهای بیماریش میگفتند که از جماعت احمدیه توبه کنید و مرز شما از بین خواهد رفته، اما با وجود این جناب مرحوم با ایشان بحث تبلیغی می کردن و فردی که به شدت مخالف بود بهش بحث می کردند و او را با دلایلی ساکت نبودند. وقتی مرحوم به شدت مریض شد آن زمان او را در واحد مراقبت های ویژه انتقال دادند. هنگام بحث پسر مرحوم به ملا گفت که با جوش حرف میزد که پدرم را رها کنید چون او صاحب تجربه است و آزموده کار است و تو نمیتوانی او را قانع کنی. پسر مرحوم گفت که پدرم هنگام مرگ نصیحت کرده بود که بر مرگم نگران نشوید. سپس حرفای حضرت بلال را تکرار میکرد که غذای یعنی فردا من با عزیز دلم محمد صلی الله علیه وسلم و صحابه ملاقات خواهم کرد. جناب مرحوم فردی دوست داشتنی و صاحب هویت خوبی داشت. جناب مرحوم همسر و سه پسر و 4 دختر داشت. خداوند بچگانش را توفیق بدهد که کسانی که احمدی نیستند احمدیت را قبول کنند، مقام مرحوم را رفع نماید و رحم و مغفرت کند. بازماندگانش ذکر بعدی از آقای شیخ ناصر احمد اهل میچی تر پارکر است که اخیراً در سال 93 سالگی درگذشته است. انا لله و انا الیه راجعون. وی اولین احمدی از منطقه میتی بود. در سال 1969 احمدیت را قبول کردند. مشتاقانه تبلیغ میکرد و غیرت دینی می داشت. پایبند نماز پنجگانه بود. مهمان نوازی و عشق به خلافت از ویژگی های بارز او بود و در منطقه میتی و نواحی توسط او افراد زیادی بیعت کرده بودند. برای تأسیس اولین مسجد در منطقه میتی قطعه اراضی خود هدیه کرده بودند. او با مخالفت شدید خانواده و خویشاوندان خود مواجه شد و به خصوص وقتی که از زمان ازدواج فرزندان نزدیک بود خاندانش فشار زیادی برای جلوگیری از ازدواج با احمدی ها در خارج از خانواده وارد کرد. با وی قطع رابطه کرد. حتی در عروسی فرزندان شرکت نکرد. اما با فضل خداوند علی رغم مخالفت ها همه فرزندانش در خانواده احمدی ازدواج کردند. او به تربیت فرزندان خود توجه ویژه‌ای میکرد. آنها را قرآن آموخت و پایبند نماز کرد و زنان خود را که قبلا از مذهب هندو بودند لباس سنتی می پوشیدند برای حجاب ترغیب داده. حضرت خلیفه 4 مسیحی باری به او تحسین نمود و فرمود که اگر در هر مرکزی یک کارکن داشته باشیم حتما موفق خواهیم شد. در بازماندگان او 2 پسر و 4 دختر هستند. بچه ها هم فداکار هستند، وقف هستند و خدمت دین میکنند. خداوند درجات مرحوم را بالا ببرد. سومین ذکر متعلق به ملک سلطان احمد معلم سابق مؤسسه اداره وقف جدید است که او نیز اخیراً در سن 84 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. او در سال 1938 در منطقه پکانسوانه جنگ به دنیا آمده بودند. او در خانواده احمدی تولد یافتند. احمدیه در خانوادش توسط پدر آقای سجاده معروف به شاهزاده معرفی شد که در زمان حضرت مسلمات به قادیان رفتند و بیعت کردند. و پس از دوره راهنمایی در سال 1960 برای خدمت
برای خدمت در اداره وقف جدید اقدام کردند. درخواست پذیرفته شد. سپس در زمانی که حضرت خلیفه چهارم مسیح مسئول وقف جدید بود، تحت تربیت او قرار گرفتند و پس از مدتی در سال 1960 به عنوان معلم منصوب شدند و منطقه تر پارکر تعیین شدند. کار بزرگی انجام دادند. سپس در مناطق دیگر پاکستان نیز تعیین شدند. او بیش از 38 سال خدمت کردند. او مسئولیت خود را با رفتار خوبی انجام میدادند. او به تبلیغ بسیار علاقه می داشتند و به همین دلیل در سال 1968 در مورد حمله خونین قرار گرفتند. صداقت، صمیمیت، مهمان نوازی، خوشرویی از ویژگی های اصلی او بود. پایبند نماز تهجد و نماز با جماعت و دعاگو بودند. او تا وقت مرگ خود به نظام خلافت وفاداری داشتند و فرزندان خود به این امر تشویق میکرد. علاوه از این همسرش 3 پسر و 2 دختر بازگشت به یادگار گذاشته‌اند. خداوند او را مورد رحمت و مغفرت قرار بدهد و درجاتش را بالا ببرد. ذکر بعدی درباره آقای محبوب احمد راجکی اهل سعدالله پور منطقه مندی بهاودین است. او نیز اخیراً در سن 86 سالگی درگذشتند. انا لله و انا الیه راجعون. او موسی بود. در بازماندگانش 2 پسر و 1 دختر، 8 پسر در آلمان و دیگر در لاهور زندگی میکنند. مرحوم پسر حضرت غلام علی راجکی صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام و برادر زاده حضرت مولوی غلام رسول راجکی و نوه حضرت مولوی غوث محمد بود. پسر مرحوم آقای مبرور نقل می کند وی 37 سال به عنوان رئیس محلی جماعت سعدالله پور توفیق خدمت یافت. بسیار دعاگو و با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت مسیح موعود علیه السلام عشق فراوان می داشت و خلافت بسیار علاقه می داشت. بی باک و دلیر خادم دلیر جماعت بود. 3 بار در راه خدا اسیر شدن. پایبند نماز پنجگانه بود و روزانه نماز تهجد طولانی می خواند. خداوند بارها او را افتخار بیدرنگ قبول دعا را داده است. اهل رویا و کشوف هم بود. حتی در دوران اسارت بارها خواب دیدند که در فلان روز یا فلان وقت آزاد می شوند و همانطور به عمل می آمد. در طول روز اغلب مشغول درود و دعا بود. شخصی نوشت که روزی برای نماز فجر آمده و وقتی دستش را لمس کردم تب شدیدی داشتند، اما با وجود آن برای خواندن نماز به مسجد آمده بودند. علاقه به امتیه و عشق با خلافت به حدی بود که وقتی شنوایی او کمتر شده بود و نمی فهمید و درک نمی کرد و نمی فهمید، حتی در آن زمان هنگام خطبه جلوی تلویزیون می نشست و سعی می کرد خطبه را گوش کند. هنگام مرگش بسیاری از غیر احمدی های روستای نزدیک آمدند. حتی در زندگیش نیز تعداد زیادی از غیر احمدی برای دیدار او می آمد و از او اعتقاد زیادی می داشتند و برای دعا به او درخواست می کردند. بعد از مرگش برای تعزیتش آمدن برای دعا درخواست می کردند و می گفتند که اگر احمدی نبود صدها هزار مرید خواهد داشت. بسیاری از غیر احمدی ها نیز اتفاقات نقل کردند و مصادیق قبولی دعا او را آوردند. خداوند از او مغفرت و رحمت کند و درجاتش را بالا ببرد. فرزندانش به کارهای خیر او ادامه بدهند. انشاءالله بعد از نماز جمعه نماز جنازه همهشان را اقامه خواهم کرد. انشاءالله بعد از نماز جمعه نماز جنازه همهشان را اقامه خواهم کرد.
ये सब जो नमाज इंशाल्लाह नमाज़ों के बाद इनके नमाज जनाज़ा अदा की जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله